همچنان که روزها سپری میشد، جاناتان بارها و بارها خیش را در حال اندیشیدن به زمینی یافت که از آن آمده بود. اگر فقط 1/10 یا حتی 1/100 از آنچه را در اینجا فهمیده بود در آن هنگام که روی زمین بود درک میکرد، زندگی چقدر پرمعناتر میشد. روی شنها ایستاد و در شگفت ماند که آیا ممکن بود مرغی آنجا باشد که سعی کند محدودیت‌هایش را در هم بشکند و مفهوم پرواز را فراسوی تقلا برای به چنگ آوردن تکه‌ای نان از یک قایق درک کند. شاید حتی مرغی نیز باشد که به خاطر سخن گفتن از حقیقت در تبعید باشد. جاناتان هرچه بیشتر درس‌های مهربانی را تمرین می‌کرد و هرچه بیشتر تلاش می‌کرد ماهیت عشق را دریابد، بیشتر مشتاق بازگشت به زمین می‌شد. چرا که با وجود گذشته‌ای تنها، جاناتان این مرغ دریایی به دنیا آمده بود تا آموزگار باشد و شیوه خاص او برای تجلی این عشق بخشیدن قسمتی از حقیقت خود یافته به آن مرغی بود که فرصتی برای درک حقیقت می‌جست. سالیوان که اکنون در پرواز با سرعت اندیشه مهارت یافته بود و به دیگران نیز در یاد گرفتنش کمک می‌کرد، تردید داشت و گفت: جان، تو خودت زمانی تبعیدی بودی. چرا تصور می‌کنی شاید یکی از آن مرغ‌ها حالا به حرفایت گوش بدهد؟ این ضرب المثل را شنیده ای که مرغی که بالاتر پرواز کند دورتر را خواهد دید و می‌دانی که حقیقت دارد؟ آن مرغانی که تو از میانشان آمده ای روی زمین ماندند و بر سر هم فریاد میکشند و با هم جدال میکنند. هزاران فرسنگ از بهشت دورند و تو میگویی که میخواهی از همان جا که هستند بهشت را نشانشان بدهی؟ جان، آنها حتی تا نوک بالهای خودشان را هم نمیبینند. همینجا بمان و به مرغان تازه وارد کمک کن. آنهایی که آنقدر اوج گرفتند تا مفهوم حرفای تو را درک کنند. لحظه‌ای سکوت کرد و ادامه داد: اگر چیانگ به جهانهای پیشین خود بازگشته بود، تو امروز کجا بودی؟ سخن آخر مؤثر بود و سالیوان حق داشت. مرغی که بالاتر پرواز کند دورتر را خواهد دید. جاناتان آنجا ماند و با مرغان تازه واردی که با استعداد و مشتاق آموختن درس‌های خود بودند به کار پرداخت. اما پس از مدتی احساس قبلی برگشت. دیگر نمیتوانست فارغ از فکر 1-2 مرغی که ممکن بود روی زمین توانایی آموختن را داشته باشند به کارش ادامه بدهد. اگر آن روزها که تبعید شده بود چیانگ روی زمین آمده بود، چه بسا بیشتر می آموخت. سرانجام رو به سالیوان گفت: سالی، من باید برگردم. شاگردان تو خوب پیشرفت می کنند و به زودی می توانند برای آموزش تازه واردها کمک کنند. سالیوان آهی کشید اما مخالفت نکرد. تنها گفت: فکر می کنم دلم برایت تنگ شود جاناتان. جاناتان پاسخ داد: سالی، شرم‌آور است. ما هر روز چه چیزی را تمرین می کنیم؟ اگر دوستی من در غیر چیزهایی چون زمان و مکان باشد، پس هنگامی که سرانجام بر زمان و مکان چیره شویم، برادری من را نابود کرده ایم. اما غلبه بر مکان تمام آنچه پشت سر گذاشته ایم اینجاست. غلبه بر زمان تمام آنچه پشت سر گذاشته ایم همین اکنون است و در این بحبوحه اینجا و اکنون تصور نمی کنی ممکن است هر آزگاهی همدیگر را ببینیم. سالیوان مرغ دریایی بی آنکه بخواهد خندید و با مهربانی گفت: مرغ دیوانه، اگر کسی باشد که بتواند به مرغی روی زمین یاد دهد که چطور فرزندها دورتر را ببیند، همان جاناتان لیوینگستون است. آنگاه به ماسه ها چشم دوخت و گفت: خدا حافظ دوست من، خدا حافظ جان. جاناتان پاسخ داد: خدا حافظ سالی، باز همدیگر را میبینیم. جاناتان با این سخن تصویری از مرغان را در ساحل زمانی دیگر به ذهن آورد. به لطف تمرین‌هایش می‌دانست استخوان و پر نیست، تجلی کاملی از آزادی و پرواز است که محدودیتی ندارد. فلیچرلیند مرغ دریایی هنوز خیلی جوان بود، اما می‌دانست تاکنون از سوی فوج با هیچ پرنده‌ای چنین رفتار تند و غیرعادلانه‌ای نشده است. با خشم فکر کرد: برایم مهم نیست چه می‌گویند. در همان حال که به سوی صخره‌های دوردست پرواز می‌کرد، تصویری که در ذهن داشت تار و مبهم شد. پرواز که تنها از اینجا به آنجا پریدن نیست، این که از پشه ها هم برمی آید. فقط یک چرخ کوچک، آن هم برای تفریح، دور مرغ ارشد زدم و حالا تبعیدیم. کورند، نمی بینند، تصورش را ندانند که چه شکوهی در پرواز واقعی نهفته است. اهمیت نمیدهم چطور فکر می کنند، نشانشان می دهم پرواز چیست. اگر چیزی که می خواهند این است، پس یاغی تمام عیار می شوم. کاری می کنم که چنان افسوس بخورند.
جاناتان آرام صخره‌های دوردست را دور زد و همه چیز را زیر نظر گرفت. فیلچر جوان، این مرغ دریایی سرسخت، به واقع یک شاگرد پرواز بود. در آسمان قوی، سبک و سریع بود، اما بسیار مهمتر شوقی سوزان برای آموختن پرواز داشت. در این لحظه پیکری محو و خاکستری رنگ با چرخشی به قصد شیرجه پدیدار شد و با سرعت 240 کیلومتر در ساعت از کنار آموزگار خود گذشت. یک بار تلاش دیگری را برای چرخش آرام عمودی 16 نقطه‌ای آغاز کرد و با صدای بلند شروع کرد به شمردن نقاط. 8 9 10 جاناتان ببین، دارم از سرعت هوا هم میگذرم. 11 12 دلم میخواهد توقف درجا را یاد بگیرم، درست مثل تو. 13 14 اما نمیتوانم، از پسش بر نمیام. 15 16 این 3 نقطه آخر بدون 17 آخ. بازماندن فلیچر در اوج کار برایش سنگین بود و آزردگیش را از شکست به دنبال داشت. به پشت افتاد، معلق ماند و با ضربتی مهیب واژگون شد. سرانجام نفس زنان 100 پا پایین تر از آموزگار به خود آمد. داری وقتت رو با من هدر میدهی جاناتان. من خیلی کودنم، خیلی احمقم، بارها و بارها تلاش میکنم اما باز هم متوجه نمیشوم. جاناتان از آن بالا نگاهی به او انداخت و سر تکان داد و گفت مطمئناً تا زمانی که بخوای آنقدر سفت و بدون انعطاف صعود کنی موفق نمیشوی. فلیچر، تو در ابتدای کار 60 کیلومتر در ساعت را از دست دادی. باید نرم باشی، محکم ولی نرم. یادت هست؟ خود را پایین هم سطح مرغان جوان رساند. بیا حالا با هم امتحان کنیم. هماهنگ با هم به نحوه صعود توجه کن، شروعی نرم و راحت. در پایان 3 ماه جاناتان 6 شاگرد دیگر هم داشت که همگی تبعیدی بودند، اما در مورد ایده جدید و عجیب و غریب پرواز به خاطر لذت پرواز کنجکاو بودند. اما برای آنان آسان‌تر بود نمایش‌های هوایی پیشرفته را تمرین کنند تا انگیزه فراسوی آن را دریابند. جاناتان غروب‌ها در ساحل می‌گفت هر کدام از ما در حقیقت انگاره‌ای از یک مرغ فرزانه‌ایم، انگاره‌ای نامحدود از آزادی، و پرواز درست و دقیق گامی است به سوی تجلی بخشیدن به ماهیت حقیقیمان. باید هرچه را موجب محدودیتمان است کنار بگذاریم. علت همه این تمرین‌ها، تمرین سرعت زیاد، سرعت کم و حرکات موزون دشوار همین است. و شاگردان خسته از پرواز روزانه به خواب رفته بودند. تمرین را دوست داشتند چون سریع و هیجان انگیز بود و آتش آنان را برای آموختن فرو می نشاند. آتشی که با پشت سر گذاردن هر درس بیشتر می شد. اما هیچ کدامشان، حتی فلیچر، باور نمی کرد که پرواز خیال هم می تواند به اندازه پرواز باد و پر واقعی باشد. جاناتان گاهی می گفت تمام جسم شما از نوک این بال تا نوک آن بال چیزی نیست مگر اندیشه شما از خودتان. به همون شکلی که قادر به دیدنش هستید. زنجیر اندیشتان را بشکنید، آنگاه زنجیر جسمتان می شکند. اما به هر نحوی که این سخنان را می گفت فرقی نمی کرد. این سخنان به افسانه شیرین می مانست و آنها بیشتر از همه به خواب احتیاج داشتند. 1 ماه گذشت تا اینکه جاناتان گفت زمان بازگشت به سوی فوج فرا رسیده است. هنری کالوین، یکی از مرغان دریایی، گفت ما هنوز آماده نیستیم، ما تبعیدی هستیم و از ما استقبال نمی کنند. نمی توانیم خودمان را مجبور به رفتن به جایی کنیم که از ما استقبال نمی شود. می توانیم؟ جاناتان گفت ما آزادیم هر جا که می خواهیم برویم و هر چه هستیم باشیم. آنگاه از روی ماسه‌ها پر کشید و به سوی شرق و سرزمین ساعتگاهش چرخید. شاگردان نگران بودند زیرا بر اساس قانون فوج تبعیدی هرگز حق بازگشت نداشت و 10,000 سال بود که این قانون هرگز زیر پا گذاشته نشده بود. قانون میگفت بمان، جاناتان میگفت برو، و اکنون او تقریباً 1 کیلومتر جلوتر بود. اگر بیشتر صبر میکردند جاناتان باید به تنهایی با یک فوج دشمن رو در رو میشد. فلیچر تقریباً آگاهانه گفت خب اگر ما عضوی از فوج نیستیم لزومی ندارد از قوانین فوج پیروی کنیم، اینطور نیست؟ به علاوه اگر نبردی در کار باشد آنجا مفیدترین تا اینجا. به این ترتیب در آن صبحدم هر 8 نفر پرواز کردند. به شکلی 2 لوزی آرایش گرفته بودند و نوک بالهایشان تقریباً بر هم مماس بود. با سرعتی بیش از 200 کیلومتر در ساعت به ساحل شورای فوج رسیدند. جاناتان سرگروه بود و فلیچر به نرمی در سمت بال راست و هنری کالوین پرتحرک و سرزنده در سمت بال چپ او قرار داشت. آنگاه گروه در همان آرایش به سمت راست چرخید، همچون یک پرنده، هم سطح، آگاه، معکوس و باز هم سطح.
و دوباره معکوس و باد در میانشان میپیچید. آرایش گروه چون شمشیر غولاسا هیاهو و نزاع زندگی روزمره فوج را در هم گسست و چشمان 8000 مرغ دریایی بدون حتی پیک زدن با آنها دوخته شده بود. هر 8 پرنده یکی پس از دیگری با چرخشی کامل خود را به سرعت بالا کشیدند و دور مرغان چرخی زدند و با توقفی ناگهانی و یکباره بر شنهای ساحل فرود آمدند. آنگاه گویی چنین اتفاقاتی کاملا عادی باشد، جاناتان شروع به نقد و بررسی پرواز گروه کرد. با لبخندی کنایه‌آمیز گفت: برای شروع همگی در ملحق شدن کمی کند بودید. این مرغان طرد شده بودند و اکنون بازگشتند و چنین چیزی ممکن نیست. پیشگویی فلیچر درباره نبرد در میان بخت فوج ناپدید شد. بعضی از مرغان جوانتر فوج گفتند: بسیار خوب، گیرم طرد شده باشند، اما این طور پرواز را از کجا یاد گرفتند؟ تقریباً 1 ساعت طول کشید تا صدای مرغ ارشد به گوش همه فوج رسید. به آنها توجه نکنید. هر مرغی که با یک تبعیدی حرف بزند خودش نیز مطرود است. هر مرغی که به یک تبعیدی نگاه کند قانون فوج را زیر پا گذاشته است. از همان لحظه انبوهی از پرهای خاکستری به جاناتان پشت کردند، اما به نظر می رسید اون اعتنایی ندارد. جلسه تمرینش را مستقیم روی ساحل شورو برگزار کرد و برای اولین بار شاگردانش را وادار به استفاده از نهایت تواناییشان کرد. در پهنه آسمان فریاد زد: مارتین، مرغ دریایی، ادعا میکنی پرواز با سرعت پایین را بلدی؟ هیچ چیز بلد نیستی مگر اینکه ثابت کنی. پرواز کن، پرواز. مارتین، مرغ دریایی کوچک و بسیار آرام از اینکه چنین ناگهانی با فرمان آموزگار خود مواجه شده بود یکه خورد. چنان پروازی با سرعت کم انجام داد که خودش هم مبهوت ماند و به افسانه‌ای در سرعت کم تبدیل شد. در میان ملایم‌ترین نسیم توانست چنان انحنایی به پرهایش دهد که بدون حتی یک بال زدن از روی شنها بلند شد و به سوی ابرها رفت و بازگشت. چارلز نیز به همین ترتیب تا ارتفاع 24000 پایی بر فراز قله کوهستان کبیر پرواز کرد و در حالی که در هوای سرد و رقیق کوهستان به سختی نفس می‌کشید، شادمان شگفت زده فرود آمد در اندیشه پروازی در ارتفاع بالاتر برای فردا. فلیچر هم که بیش از هر مرغ دیگری عاشق حرکت دشوار و موزون بود، چرخش عمودی آرام 16 نقطه‌ای خودش را با موفقیت انجام داد و فردا با چرخشی سه‌گانه از آن هم فراتر رفت. همانطور که در آن اوج پرهایش چون نور خورشید می‌درخشید، چشمان زیادی از ساحل دزدانه او را می‌نگریست. در هر ساعت روز جاناتان کنار تک تک شاگردانش بود. درس را توضیح می‌داد، راهنماییشان می‌کرد، پیشنهادهایی می‌داد و سخت می‌گرفت. برای تفریح شبنگام با آنها در میان ابر و طوفان پرواز می‌کرد، موقعی که مرغان فوج درمانده و تیره روز روی زمین کس کرده بودند. وقتی پرواز به پایان رسید، شاگردان همگی روی شنها استراحت می‌کردند و صمیمانه به سخنان جاناتان گوش می‌دادند. اون فکرهای جنون‌آمیزی داشت که درک نمی‌کردند، اما پندارهایی هم داشت که برای آنان قابل درک بود. اندک اندک شبانگاهان حلقه دیگری بر گرد شاگردان شکل گرفت. حلقه ای از مرغان کنجکاو که در تاریکی ساعتها گوش می‌دادند و نمی‌خواستند مرغ دیگر را ببینند یا دیده شوند و پیش از سپید دم نیز ناپدید می‌شدند. 1 ماه از بازگشت گروه به سوی فوج گذشته بود که اولین مرغ دریایی از میان فوج از خط عبور کرد و خواست پرواز را فرا بگیرد. او که فرانس نام داشت با این درخواست از سوی فوج محکوم شد و عنوان تبعیدی گرفت و به این ترتیب 8مین شاگرد جاناتان لقب گرفت. شب بعد کرک تلو خوران و در حالی که بال چپش را روی زمین می‌کشید از میان فوج به سوی جاناتان آمد و بر پاهای او افتاد. بسیار آرام گفت: کمکم می‌کنی؟ من می‌خواهم پرواز کنم. چون مرغی در حال احتضار ادامه داد: پرواز را بیش از هر چیز دیگری در جهان دوست دارم. جاناتان گفت: پس با ما بیا، از زمین برخیز و اوج بگیر، تمرین را شروع می‌کنی. کرک جواب داد: اما تو متوجه نیستی، نمیتوانم بالم را حرکت دهم. کرک مرغ دریایی، تو آزادی تا خودت باشی، خیشتن راستینت اینجا و اکنون. هیچ چیز نمیتواند سد راه تو باشد. این قانون مرغ کبیر است، قانونی که حاکم است. میگویی میتوانم پرواز کنم؟ میگویم آزادی. کرک به سادگی و به سرعت بالهایش را گشود و به راحتی در آسمان تاریک شبانگاهی اوج گرفت. از ارتفاع 500 پایی با توان چنان فریاد کشید که فوج مرغان از خواب پریدند. می توانم پرواز کنم، گوش بدهید، من پرواز می کنم.
با طلوع خورشید حدود 1000 مرغ بیرون حلقه شاگردان ایستاده بودند و با کنجکاوی به کرک نگاه می‌کردند. اهمیت نمی‌دادند کسی آنها را می‌بیند یا نه، فقط گوش می‌دادند و سعی می‌کردند حرف‌های جاناتان را بفهمند. او از چیزهای بسیار ساده می‌گفت، اینکه هر پرنده‌ای حق دارد پرواز کند، که آزادی سرشت طبیعی اوست و باید هر چه را مانع این آزادی است کنار گذاشت. آداب و رسوم، خرافات و یا هر محدودیتی دیگر. صدایی از میان جمعیت آمد: کنار گذاشت؟ حتی اگر قانون فوج باشد؟ جاناتان پاسخ داد: تنها قانون حقیقی آن است که به آزادی راهنمون شود. هیچ قانون دیگری وجود ندارد. صدای دیگر بلند شد: چطور انتظار داری مثل تو پرواز کنیم؟ تو برگزیده و دارای موهبتی الهی هستی، فراتر از همه مرغان. جاناتان پاسخ داد: به فیلیچر نگاه کنید. لاول، چارلز، رولاند، همه آنها هم برگزیده الهی و دارای موهبتند. آنها برتر از شما نیستند، برتر از من نیز هم. تنها تفاوت این است که آنها شروع کردند به درک هستی راستینشان و آن را تمرین کردند. شاگردان و همچنین فیلیچر با بیقراری جابجا شدند. متوجه نشده بودند که این همان کاری است که انجام داده بودند. جمعیت مرغان روز به روز بیشتر میشد. برای پرسجو می آمدند تا معبودی برای خود بیابند یا اینکه تحقیر کنند. صبح یک روز فیلیچر پس از تمرین پیشرفته سرعت به جاناتان گفت: در فوج شایع شده که اگر تو فرزند مرغ کبیر نیستی، پس قطعاً 1000 سال از زمان خود پیشی. جاناتان آهی کشید و اندیشید: بهای کج‌فهمی، از دیدگاه آنان یا شیطانی یا خدا. گفت: نظر تو چیست فیلیچر؟ آیا ما از زمان خود پیشیم؟ سکوتی طولانی حکم فرما شد. آنگاه فیلیچر پاسخ داد: خب این نوع پرواز همیشه وجود داشته و هر کسی که خواستار کشف و فرا گرفتن آن بوده می توانست آن را بیاموزد. این ربطی به زمان ندارد. شاید ما از رسوم جلوتر باشیم، جلوتر از شیوه پرواز بیشتر مرغان. جاناتان گفت: این هم حرفی است. برخاست و مدتی با پرواز وارونه چرخ زد. بهتر از عقیده جلوتر بودن از زمان است، اینطور نیست؟ درست 1 هفته بعد واقعه‌ای رخ داد. فیلیچر مراحل پرواز با سرعت بالا را برای اعضای جدید توضیح میداد و تازه شیرجه از ارتفاع 2000 متری را به پایان رسانده بود و داشت در ارتفاع چند سانتیمتری سائل با سرعتی مهیب چون خاکستری ممتد میگذشت که ناگهان پرنده جوانی که اولین پروازش را تمرین میکرد و در حال صدا زدن مادرش بود در مسیر او قرار گرفت. فیلیچر برای اجتناب از برخورد با پرنده جوان در 0.1 ثانیه به سختی به سمت چپ پیچید و با سرعتی بیش از 300 کیلومتر در ساعت به صخره خارای سختی خورد. گویی صخره برای او دری عظیم و محکم به سوی جهان دیگری بود. لحظه برخورد انفجاری از هراس، شوک و تاریکی بود و سپس در آسمانی ناشناخته و بسیار شگرف حضور داشت. فراموش می‌کرد و به یاد می‌آورد و باز هم فراموش می‌کرد. هراسان، اندوهگین و متاسف بود. به شدت متاسف بود. ندایی مانند آنچه در نخستین روز ملاقاتش با جاناتان شنیده بود به گوشش رسید: فیلیچر، شگرد کار این است که سعی کنیم با شکیبایی و به ترتیب بر محدودیت‌های ما فائق آییم. فیلیچر با تعجب نگاه کرد و دید جاناتان روبروی اوست. با تعجب گفت: جاناتان؟ آموزگار با لحنی جدی گفت: یا به گفته شما فرزند مرغ کبیر. فیلیچر گفت: تو اینجا چه میکنی؟ صخره؟ من مردم؟ بله. آیا واقعا اینطور است؟ جاناتان پاسخ داد: اوه، دست بردار. اگر با من حرف میزنی خب معلوم است که نمرده ای. مرده ای؟ کاری که تو کردی تغییر سطح آگاهی به طور ناگهانی بود. حال انتخاب با توست. میتوانی همینجا بمانی درس‌های این سطح را بیاموزی، سطحی که کاملا برتر از سطحی است که ترک گفته ای، یا میتوانی به عقب بازگردی و با فوج کار کنی. مرغان سال خورده منتظر نوعی فاجعه بودند، اما قطعاً غافلگیر شدند که تو به این خوبی به آنها لطف کردی. فیلیچر پاسخ داد: البته که میخواهم میان فوج بازگردم. من تازه کارم را با گروه جدید شروع کرده بودم. جاناتان گفت: بسیار خوب فیلیچر، آنچه درباره آن جسم گفتیم به یاد میآوری؟ اینکه جسم چیزی نیست مگر اندیشه؟ فیلیچر سری تکان داد، بالهایش را گسترد و چشمانش را پای صخره گشود. تمام جمعیت مرغان فوج گردش بودند. وقتی حرکتی به خود داد، هیاهوی رعدآسایی از جیغ و فریاد برخاست: زنده است! زنده است! او که مرده بود حالا زنده شده!
با نوک بالش او را لمس کرد، او را زنده کرد. پسر مرغ کبیر! نه، او قبول ندارد. او شیطان است. شیطان آمده فوج را از بین ببرد. جمعیت مرغان به 4000 می رسید. همگی وحشت زده از آن چه رخ داده بود. فریاد شیطان شیطان چون طوفان اقیانوس از میانشان گذشت. با چشمانی شرربار و منقارهای تیز پیش آمدند تا نابود کنند. جاناتان پرسید فیلیچر اگر اینجا رو ترک می کردیم احساس بهتری نداشتی؟ اگر چنین می کردیم بی تردید اعتراضی نداشتم. در یک لحظه همگی 500 متر دورتر کنار هم ایستاده بودند و مرغارهای جمعیت مرغان در فضای خالی بسته شد. جاناتان گیج شده بود. چرا دشوارترین کار در جهان این است که پرنده‌ای را متقاعد کنی آزاد است و اینکه اگر اندک زمانی را به تمرین بپردازد این موضوع به او اثبات خواهد شد؟ چرا اینقدر دشوار است؟ فیلیچر که هنوز از شگفتی تغییر موقعیت پلکایش رو برهم میزد گفت تو چه کار کردی؟ چطور به اینجا رسیدیم؟ جاناتان پاسخ داد گفتی میخواهی از جمعیت دور شوی، نگفتی؟ بله، اما تو چطور؟ مثل هر کار دیگری فیلیچر، تمرین. صبح هنگام فوج حماقتش را از یاد برده بود، اما فیلیچر به یاد داشت. گفت جاناتان یادت میآید مدتها پیش درباره عشق ورزیدن به فوج به من چه گفتی؟ آنقدر که برگردم و به آنها کمک کنم تا یاد بگیرم. جاناتان پاسخ داد بله، به یاد دارم. فیلیچر ادامه داد نمیفهمم چطور میتوانی به جمعیتی از مرغان عشق بورزی که سعی داشتن تو رو بکشند. جاناتان پاسخ داد اوه، البته که نمیتوان به نفرت و شر عشق ورزید. باید تمرین کرد تا مرغ دریایی حقیقی را دید، نیکی درون هر یک از آنان را، و آنگاه به آنان کمک کرد تا این نیکی را درون خود ببینند. منظور من از عشق همین است. وقتی به راستی آن را درک کنی جالب است. مثلا مرغ جوان پرشیری را به یاد دارم که اسمش فیلیچر لیند بود. تازه تبعیض شده بود و آماده بود تا سرحد مرگ با فوج بجنگد و جهنم تلخ خویش را روی صخره‌های دوردست بسازد. در عوض امروز بهشت خویش را ساخته است و تمام فوج را به همین مسیر رهبری می‌کند. فیلیچر رو به آموزگارش کرد. برای لحظه‌ای ترس در چشمانش نقش بست. منو رهبری؟ منظورت چیست؟ من رهبری کنم؟ تو اینجا آموزگاری، نمیتوانی اینجا را ترک کنی. جان پاسخ داد نمیتوانم؟ گمان نمی‌کنی ممکن است فوج‌های دیگری هم وجود داشته باشند؟ فیلیچرهای دیگری که بیش از این یکی به آموزگار نیاز دارند تا به سوی نور هدایتشان کنند؟ فیلیچر پاسخ داد من یک مرغ دریایی از ساده‌ام و تو؟ جان حرفش را قطع کرد و سپس پاسخ داد حتما تنها پسر مرغ کبیر، اینطور است؟ جاناتان آهی کشید و نگاهش را به دریا دوخت. دیگر به من نیازی نداری، تنها لازم است به شناخت خود ادامه دهی، هر روز بیش از روز قبل، تا آن فیلیچر مرغ دریایی نامحدود و حقیقی را بشناسی. او آموزگار توست. تو نیاز به شناخت و درک و تجربه او داری. لحظه بعد جسم جاناتان در هوا موج گرفت، مرتعش شد و شروع کرد به محو شدن. در همین حین که داشت محو میشد بلند فریاد زد به آنان اجازه نده شایعات احمقانه درباره من بگویند یا از من خدایی بسازند. باشد فیلیچر، من مرغ دریاییم، پرواز را دوست دارم. شاید. فیلیچر با تعجب فریاد زد جاناتان. جاناتان پاسخ داد فیلیچر بینوا، آنچه دیدگانت به تو میگویند باور نکن. چشمهایت تنها محدودیت را نشانت میدهند. با ادراک خود بنگر، آنچه را اکنون میدانی دریاب، آنگاه راه پرواز را خواهی یافت. ارتعاش به پایان رسید. جاناتان مرغ دریایی در فضای خالی ناپدید شد. پس از مدتی فیلیچر به سوی آسمان پر کشید و با گروه تازه‌ای از شاگردانش که مشتاق نخستین درس بودند روبرو شد. با لحنی جدی گفت برای شروع باید بدانید که مرغ دریایی انگاره‌ای نامحدود از آزادی است. تجلی مرغ کبیر و تمام جسم شما از نوک یک بال تا نوک بال دیگر چیزی نیست مگر اندیشه‌تان. مرغان جوان مات و مبهوت به او نگاه می‌کردند. به نظرشان چنین چیزی نمی‌توانست مربوط به اصول چرخش حلقه‌ای باشد. فیلیچر آهی کشید و دوباره شروع کرد بله، خب. با دقت به آنان نگاه کرد و گفت بیایید با پرواز همسطح شروع کنیم و با گفتن این حرف یک باره دریافت که وقتی دوستش میگفت این موضوع یک موضوع الهی نیست کاملا حق داشت. اندیشید بدون محدودیت جاناتان.
پس زمان درازی طول نمی کشد تا از میان هوای رقیق عبور کنم و بر ساحل تو پدیدار شوم و یکی دو شگرد از پرواز نشانت دهم. با اینکه تلاش کرد نزد شاگردانش به شکل شایسته‌ای جدی باشد، ناگهان تنها برای لحظه‌ای آنان را آنگونه دید که حقیقتاً بودند و فراتر از دوست داشتن به آنچه میدید عشق ورزید. اندیشید بدون محدودیت جاناتان و لبخند زد. پیکار برای آموختن آغاز شده بود. خب این هم پایان داستان جاناتان مرغ دریایی. شاید حالا شما هم متوجه شدید که بسیاری از محدودیت‌هایی که در زندگی داریم ساخته ذهن خودمون هستند. جاناتان به ما یاد داد که برای دستیابی به کمال باید از مرزهای خود فراتر بریم و به شجاعت و آزادی واقعی ایمان داشته باشیم. حالا نوبت شماست. آیا شما هم از چیزی در زندگیتون میترسید که باید به اون شجاعانه نزدیک بشید؟ منتظرم بشنوم که این داستان چطور شما رو به تفکر واداشته. تا درودی دیگر، بدرود.